با درود و مهر فراوان به شما بینندگان گرامی، من با قلبی مملو از غم و اندوه بی پایان برنامه امروز را باز هم با شما آغاز می کنم. غمی که از این جنگ تحمیلی پیدا شده، این مصیبت بزرگ رو به همه همیهنان عزیزم و همچنین به همه مردم عالم که در این جنگ آسیب می‌بینند تسلیت می‌گویم. این جنگ هم همچون جنگ تحمیلی گذشته که با عراق بود، این بار هم سببش خود دولت ولایت مطلقه فقیهان شیعی است که از زمان به قدرت رسیدنش هم با مردم خود و هم با همه مردم دنیا سر جنگ داشته و به دنبال صدور شعارهای یک انقلاب عقب افتاده بوده و خود شرایط این جنگ ها را سبب شده. البته آسیب را ملت ستم دیده ما خورده و میخورند و خسارات آن فدا شدن جانهای پاک مردم ما و هزینه های نجومی تهیه این سلاح‌های مرگبار و سایر وسایل آن در طول 45 سال این حکومت بوده و یک بار دیگر البته به ویرانی زیربناهای صنعتی و اقتصادی کشور هم سبب می شود. چه بگویم، چه غمی از این بالاتر که بخشی از مردم خود ما در خدمت به چنین رژیمی ویرانگر و ضد انسانی سبب بدبختی های بزرگ ملت ما و همسایگانمان شدند. بینندگان ارجمند، با اینکه به سبب این جنگ خانمان سوزی که در سرزمین مادری ما در جریان است و خون فرزندان نازنین ایران ما را بر زمین میریزد، حال و هوشی برای مطلب دیگری برای من باقی نمیگذارد. ولی به هر حال مایلم روز جهانی پدر را که چند روز پیش پشت سر گذاشتیم به همه پدران عالم شاد باش بگویم. به نوبه خود به پدر عزیزم که اینک در آسمان هاست میگویم که ای پدر مهربان من، تو هرگز برای خودت زندگی نکردی، بلکه در همه حال هر آنچه در توان داشتی برای شادی و توانمندی خانواده‌ات صرف نمودی و هرگز در این راه کوتاهی نکردی. و از تو سپاسگزارم که این امر الهی را به خانه ما آوردی و در روح همسر و فرزندانت ودیعه گذاردی. پدر مهربانم، روزت فرخنده باد، همچنین روز همه پدران عالم. بینندگان نازنین، برنامه ایمان در پیشگاه تاریخ، من قاسم بیات و جناب ناصر شاهین‌پر در این سلسله برنامه ها از گلسبد آموزش های آیین بهایی، آنچه را که ما فکر کنیم برای آزادی و آزادگی و سرفرازی ایران و ایرانیان و همچنین ترویج برابری و برادری و بردباری و رواداری و یگانگی همه ما میتواند مفید باشد، با ذکر مثالهای فراوان تاریخی و بهره از خرد پیشینیانمان با شما در میان میگذاریم. امیدان که برای شما هم شنیدنی باشد و هم مفید. امروز خوشبختانه جناب شاهین‌پر از سفر بازگشتند و پس از من به سخنان خودشون درباره تحولات اجتماعی و فرهنگی ما ایرانیان در طول تاریخ با ما سخن خواهند گفت و من هم درباره چند مطلب متنوع با شما سخن خواهم گفت. محبت نور است در هر خانه بتابد و عداوت ظلمت است
در هر کاشانه لانه نماید. بینندگان عزیز، امروز این عداوت و دشمنی است که تاریکیش سرزمین ما را فرا گرفته. به امید تلاش ما و یاری حق که این ظلمت به وسیله نور از سرزمین ما خارج شود. این مناجات را از حضرت عبدالبها به شما هدیه می کنم. هوالله، خدایا، تاریکی نزاع و جدال و قتال بین ادیان و شعوب و اقوام افق حقیقت را پوشیده و پنهان نموده. جهان محتاج نور هدایت است. پس ای پروردگار، عنایتی فرما که شمس حقیقت جهان را کران به کران روشن نماید. عبدالبها عباس. ایشان به هنگام سفر در امریکا که پیش از شروع جنگ جهانی اول بود، در پاسخ به خبرنگاری که میدانست دنیا به سوی جنگ می رود، از ایشان درباره جنگ پرسشی نمود و ایشان چنین پاسخ دادند: ما با جنگ و سیاست کاری نداریم. ما مبشر صلحیم. با ما درباره صلح صحبت کنید. از سیاستمداران و نظامیان درباره جنگ بپرسید. از ما درباره صلح در عالم انسانی. مسئله ای مهمتر و حیاتی تر از صلح وجود ندارد. صلح موجب رفاه خلق است. خوشبختی ملت هاست. دوستی واقعی بین مردم است. سبب آزادی است. صلح موجب برادری بین شرق و غرب است. صلح بزرگترین موهبت باری تعالی است. باید همه کوشش کنیم که پرچم صلح عمومی و وحدت عالم انسانی و برادری معنوی بین نوع انسان را برافرازیم. و با این مناجات سخنان ایشان را به پایان میرسانم. هوالله، ای خدای مهربان، یاران در کشور ایران اسیر ستمکارانند و مبتلا در دست هر جاهلی نادان. ای پروردگار، کار گنهکاران را مپسند و دست تطاول ظالمان را کوتاه فرما. نفوس را هدایت کن و بدخویان را خوشخو فرما. ظالمان را عادل کن و لئیمان را بیدار نما. اسیران نفس و هوا را آگاه کن و مقید غل و بغضا را رهایی بخش، تا یارانت در مهد امن و امان آسایش یابند و از دست درندگان خلاصی جویند و به آنچه سزاوار درگاه احدیت است قیام نمایند. تویی مقتدر و توانا و تویی عزیز و کریم و مهربان. عبدالبها عباس. مایلم سخنان دکتر پزشکپور را که اخیراً در تلویزیون پخش شد با شما در میان بگذارم. سخنان ایشان در این باره است که ظاهراً ما اهمیتی به شایسته سالاری نمی دهیم و کسانی را که در قدرت گمارده ایم شایسته مقام هایی که به آنها داده ایم نیستند. ایشان میگوید در مدت 46 سال چه خطاهایی کرده ایم. اونگاه میگوید مجتهدین ما که عملا همه کارهای این مملکتند، بزرگان ما، شما یکی را پیدا کنید وقتی مریض شد دنبال یک پزشک حزب اللهی بگردد. جالبه که ایشون خودشون هم جراح هستند.
همه دنبال یک پزشک حاذق میگردند، دنبال آدمی میگردند که در رشته خودش توانمند باشد که مشکل را حل کند. خیلی وقتها اگر به گذشته مروری کنید و نگاهی کنید میبینید خیلی از بزرگان ما برای درمان ساده مریضی که در مملکت هم درمان پذیر بود به انگلستان و اروپا و آلمان سفر کردند. بله، شرحان را در روزنامه ها فراوان دیدیم. در صورتی که در اینجا بود، چرا برای جون خودت میخواهی چشمت را عمل کنی، گوشت را عمل کنی، قلبت را عمل کنی، میری خارج؟ پس دنبال آدمی میگردی که این کار است. پس چرا برای صنعت، بانکداری، اقتصاد، کشاورزی، برای مسائل مختلف دیگر که شاید ایشان به خاطرش نمی آمد ذکر کنند، کارشناسان برجسته اول دنیا را نمیاری؟ همین کارهای غلطی که ما کردیم همه را از دین و اسلام و اعتقاداتمون دور کردیم. خب ایشون این رو خودش فهمید و به عنوان رئیس جمهور کشور به دیگران هم گزارش میدهد. میگوید اینها تصور میکنند اسلام چیزی است که من دارم عمل میکنم. دعوا سر لحاف ملاست. دعوا بر سر این نیست که مثلا فرض کنید این چپه این راسته. اینها دعواست. خب الان این راست ها آمدند، قوه مجلس و دولت و قوه قضایی در دستشان است، سفره پهن شده، مردم گرفتارند و روز به روز همین گرفتاری ها بدتر داره میشه. درست میگویید آقای رئیس جمهور، صداشون هم در نمیاد. همه چیز هم گل و بلبل است، ما مقصریم. این وضعیت جامعه زائیده مدیریت ناقص ماست، مدیریت ضعیف ماست و نگاه های غیر علمی و نادرست ماست. اگر درست تصمیم می گرفتیم به اینجا نمی رسیدیم. خب ظاهرا ایشان میداند که به کجا رسیدند. میگوید 40 سال است روشی را انتخاب کرده ایم، روز به روز دارند بدتر می شوند. دست از این راه غلطمان هم بر نمی داریم. نمیدانم به کی دارد اینو میگوید. راه را باید اصلاح کنیم. با این روش اگر درست میشد توی این 40 سال درست میشد. بله، چه نکته جالبی. منتها این از رئیس جمهور مملکت شنیده میشود. میگوید با مردم به جای اینکه با زبان خوش حرف بزنیم به زور میخواهیم بگیم آنچه که ما میگوییم درسته. خب این چه ما میگوییم خوبیش کجاست؟ رفتارتان خوبه، اخلاقتان خوبه، به کارگیری نیروهای انسانی و زندگی سالمی که برای مردم درست کردیم چه کار کردیم که میگیم اینها خوبند و آنها بدند؟ بینندگان عزیز، شاهد باشید که من سخنی از سخن ایشان بهتر، آموزنده تر و مناسب تر با وضعیت این حکومت 40 ساله که ایشان میگوید، من میگویم 45 ساله ندیدم. پس از زبان ایشان آن را بیان کردم. شما خودتان بدانید که اوضاع در چه حالی است. و اما به مقاله‌ای نوشته رها ثابت در تارنمای دوست عزیزم مینو شریف برخورد کردم که آن را مایلم با شما در میان بگذارم. عنوان این مقاله این است: نگرانی ما چه معنایی دارد؟ ایشان میگوید ابراز نگرانی ما نسبت به ایران نه واکنشی نمادین و نه موضع‌گیری سیاسی است، بلکه بازتابی صادقانه از پیوند انسانی و هویتی ما با سرزمینی است که عزیزانمان در آن با بحران‌های پیچیده و چند لایه دست و پنجه نرم می‌کنند. نگرانی ما می‌نویسد متوجه کارگران روزمزدی است
که از تأمین معیشت ناتوان شده اند و فراوانند. بینندگان عزیز، کودکانی که از پیش به بازار کار و خیابانها رانده شده اند، زنانی که بی پشتوانه و آسیب پذیر در تلاشند زندگی خود را در این شرایط حفظ کنند. اقلیت‌های قومی و مذهبی نیز در معرض خطرات بیشتری قرار دارند، چرا که بحران‌ها اغلب بهانه‌ای برای تشدید سرکوب می‌شوند، همان گونه که این بهانه‌ها را امروزه در طول این جنگ برای سرکوب بهائیان الان دارن استفاده می‌کنند، به جرم اینکه آنها جاسوس اسرائیلند. زندانیان سیاسی و عقیدتی برخلاف اصول حقوق بین الملل همچنان در شرایط ناعادلانه و تحقیرآمیز نگهداری می‌شوند. پناهندگان به ایران، سالمندان و بیماران مزمن نیز با کمترین حمایت بیشترین آسیب را در این زمان تجربه می‌کنند. مناطق محروم کشور مانند سیستان و بلوچستان و حاشیه نشین‌های کلان شهرهایی چون تهران همچنان درگیر تبعیض ساختاری و توسعه نیافتگی مزمنند. وقوع اتفاقاتی چون بسته شدن بازار تهران یا ناامنی راه‌ها، دسترسی به مایحتاج ضروری را به طرز چشمگیری محدود کرده و خواهد کرد. با این حال شاید عمیق‌ترین نگرانی ما معطوف به آینده کودکان و جوانان کشور باشد. نسلی که پس از رنج همه‌گیری کووید 19 اکنون با بحران‌های جدیدی همچون آلودگی هوا، فرسایش زیرساخت‌ها، نگرانی از جنگ، نه فقط نگرانی بلکه از بدبختی‌هایی که این جنگ برایشان آورده است، تعطیلی مدارس و لغو امتحانات مواجه شدند. این وضعیت نه تنها تحصیل آنان بلکه آینده و امیدشان را تهدید می‌کند. اینجاست که شنوندگان عزیز و بینندگان گرامی، ما میگوییم چند نسل ایرانی نسل‌های سوختند. این نگرانی‌ها صرفاً ابراز احساسات نیستند، بلکه دعوتی اند برای همبستگی، سیاستگذاری مسئولانه و اقدام عملی مبتنی بر کرامت انسانی، به معنی واقعی کرامت انسانی، نه آنچنان که این جمهوری ولایت فقیهان شیعی ادعا دارد کرامت انسانی است. در جهانی که بیش از هر زمان دیگر نیازمند گفتگو، درک متقابل و مسئولیت پذیری جمعی است، انستعاها می توانند زمین ساز مسیری روشن‌تر برای صلح و عدالت پایدار باشند. بینندگان عزیز، صلح خواهد آمد. آن چیزی که مطمئن نیستیم این است که آیا عدالت و عدالت پایدار هم با آن خواهد آمد. از این روز که در این برنامه‌ها من و جناب شاهین‌پر همه تلاش خود را برای بسط این نکات مهم فرهنگی با شما در میان می‌گذاریم. و اما از تارنمای دوست دیگرم، علی کارگر، در فیسبوک به مطلبی برخوردم که فکر می‌کنم هم از نظر تاریخی و درک گذشته ما مهم است و هم از نظر آنچه که در ایران می‌گذرد برای امروز ما مهم است. خب، عنوان این مقاله این است: اگر روحانیت به عنوان واسطه خدا و انسان نباشد چه اتفاقی خواهد افتاد؟ ایشان می نویسد چنگیزخان وقتی بخارا را فتح کرد هیچ حرمتی برای مسلمانان قائل نشد و با اسب به مسجد جامع شهر وارد شد. دیگر مغولان به دنبال او با اسب و یراق در مسجد منزل کردند و در آنجا بساط میگساری و عیش و طرب فراهم آوردند. صندوق‌های قرآن را نیز
از کتاب خالی کرده، قرآن ها را بر زمین ریختند و صندوق ها را آخر اسبان کردند. صفحات قرآن را دیگه من اینو ادامه نمیدم. مشاهیر شهر از ائمه و مشایخ و قضات گرفته تا سادات و علما و مجتهدان با تحقیر شاهد این ماجراها بودند، زیرا آنها را به مسجد آورده و محافظت اسبها را با آنها سپرده بودند. در این میان یکی از سادات که از این نادیده ها در عجب شده بود از خردمندی پرسید این چه حالی است؟ خردمند پاسخ داد خاموش باش، باد بی‌نیازی خداوند است که می‌وزد. احتمالاً این سخن بدین معناست که خداوند نه به این جماعت علما و سادات و قضات و ائمه نیاز دارد و نه به قرآن‌هایی که در صندوق‌ها بسته بودند. این حکایت تاریخی را گفتم که کنایه‌ای به وضعیت امروز جهان و به ویژه جامعه غرق در خرافات زده ایران باشم، گویی دوباره باد بی‌نیازی خداوند وزیدن گرفته است تا چهره واقعی دین فروشان را برملا کند. اگر روحانیت به عنوان واسطه خدا و انسان نباشد چه اتفاقی خواهد افتاد؟ و آیا اساساً انسان برای ارتباط با خدا احتیاج به دلال دارد؟ روحانیون که در 40 سال گذشته بر اریکه قدرت مطلق نشسته و همه ارکان نظامی و سیاسی و تبلیغاتی و پول و سرمایه و غیره را در اختیار داشتند، چه دستاوردی برای ایران و ایرانی داشتند؟ آیا اخلاق ایرانیان بهتر از قبل است؟ آیا فقر و فحشا و بزهکاری و بیکاری کمتر از قبل شده است؟ آیا فساد و غارت منابع ملی کمتر شده؟ آیا روحانیون بنابر ادعایی که دارند ساده زیست و بی رغبت به حکومت و حکمرانی و قدرت و ثروت بودند؟ آیا روحانیون موجب گسترش و توسعه علم و دانش و فرهنگ و هنر و اخذ آبرو برای ایرانیان در جهان شدند؟ آیا روحانیون اقتصاد و معیشت ایرانیان را بهتر کردند؟ چرا مشکلات روانی مردم ایران در رده اول جهانی است؟ آیا قوه قضاییه ایران ملجأ و پناهگاه مردم برای برقراری عدل و انصاف شده است؟ آیا مسئولین حکومت ایران که از فیلترهای متعدد تفتیش عقاید حکومتی رد شده اند اهل مافیا و فساد نیستند و همگی کارآمدند؟ محیط زیست ایران در دوران حاکمیت روحانیون به کجا رفته است؟ آیا ایرانیان در 40 سال حکومت روحانیون هرگز فریادی را از آنان در پاسداری و برای احقاق حقوق خود شنیده اند؟ بله، از بسیار کمی از آنان که همه خلع لباس شدند و خلع تفسیر و تصویر. ثمره صدها نهاد فرهنگی و صدها هزار روحانی که از هزاران میلیارد بودجه ملی میخورند و مینوشند و زاد و ولد میکنند چه بوده است؟ آیا دستاوردی هم در جهت ارتقای معنوی و مادی مردم ایران داشتند؟ حاصل خون 250,000 شهید و گروه فراوان از کسانی که ناقص شده‌اند و نزدیک به 1,000,000 جانباز و آزاده و خانواده های متلاشی شده آنان تاکنون چه بوده است؟ روحانیون بلند پایه در کجا و چگونه زندگی می کنند و فرزندان آنها در کجا و در چه حالی هستند؟ بله، بیشترشون در غربند. چنانچه از دین برمی آید جیره خوری و کسب درآمد از راه دین مکروه و شاید حتی حرام است. پس روحانیون چگونه و با چه درآمدی زندگی خود را می‌گذرانند؟ آیا آنها تولید کننده هستند؟ آیا آنها کار می‌کنند؟ میگویند در ایران بین 300 تا 800 هزار آخوند وجود دارد. به راستی اگر آنان نباشند چه اتفاقی برای مردم می‌افتد؟ چندی است که تمامی حوزه‌ها و زیارتگاه‌ها و مراسم عبادی و غیره مرتبط با روحانیت تعطیل شده است. چه کسی کمبود آن را احس کرده است؟ چرا ادعاهای آنان و درس‌های 1400 ساله‌شان دیگر کارساز نیست؟ مقایسه کنید با اینکه اگر امروز ما فقط پرستاران و پزشکان را نداشتیم چه میشد؟ مقایسه است بسیار جالب. نتیجه این که حضور روحانیون در همه جا
موجب ویرانی و فساد و بدبختی بوده. ولی عجب اینجاست که مردم نمیخواهند حقیقت را ببینند و کماکان میخواهند در منجلاب خرافات دست و پا بزنند. تاریخ نشان میدهد بدون حضور روحانیون و آخوند بشر میتواند بسیار آسوده تر و بهتر و زیباتر زندگی کند و جوامع به رشد و تکامل بیشتری دست یابند. کمی بیشتر بیندیشیم. برای رفع کرونا هم در ایران شستن دستها جواب نمیدهد. باید مغزها را شست. بله، عرض کنم که ملاحظه بفرمایید از وقتی که این رژیم مخالفت خودشون رو با دیانت بهایی شروع کردند، فقط در طی این 40 و چند سال شمار پیروان این آیین الان در دنیا به بیش از 7 میلیون برآورده شده است که در 221 کشور دنیا پراکنده اند و با بهایان جدید محل خود تشکیلاتی وسیع و جهانی را بنا نهادند، با اینکه این شمار درصد کمی از جمعیت دنیاست، ولی از نظر پراکندگی در کشورهای مختلف پس از مسیحیت که با پراکندگی در 232 کشور است، دومین دین جهان از نظر گستردگی شناخته می شود. و اما مایلم مخالفت این جماعت را در ایران با مخالفت آلمان نازی و مارکسیست ها در روسیه وقتی به قدرت رسیدند با آیین بهایی برای شما مقایسه کنم. و این را من از تاردمای بهاییان در آلمان نازی برگرفتم. و اما ببینیم راز گسترش دیانت بهایی چیست. هاینریش هیملر، فرمانده SS آلمان، در سال 1939 و به قدرت رسیدن حزب نازی دیانت بهایی را در آلمان غیرقانونی اعلام نمود. همانگونه که این آقایون در ایران کردند. البته ایران هرگز آیین بهایی را قانونی اعلام نکرده بود، ولی اینان که به قدرت رسیدند در ایران خواستند آن را از بین هم ببرند. استدلال هیملر این بود که دیانت بهایی یک دین جهانگرا و معتقد به یگانگی عالم انسانی است و از طرف دیگر یک دین صلح طلب و ضد خشونت است و این دو خصیصه مخالف با دکترین نازیسم که هم نژادگرا و هم خشونت طلب است می باشد. نازی ها کلیه دفاتر بهایی را بستند و هر نوع فعالیت بهاییان را در آلمان غیر قانونی اعلام کردند. تشکیلات بهایی را تعطیل کردند، آنها را حتی به محاکمه کشیدند و حتی تعدادی از بهاییان را هم روانه کوره های آدمسوزی نازیان کردند. جالب است که بدانیم بعد از پیروزی متفقین و شکست آلمان، شرق این کشور تحت اشغال کشور شوروی کمونیستی قرار گرفت و کمونیست ها هم در آلمان شرقی فعالیت بهاییان را غیرقانونی اعلام نمودند. اینک استدلال آنها آن نبود که دیانت بهایی چرا جهانگرا و دارای اهداف بین المللی است، بلکه آنها این اشکال را مطرح کردند که چرا تعالیم دیانت بهایی منشأ دینی دارد و چرا در تعالیم آن به مالکیت خصوصی حتی به صورت کنترل شده ثروت اشاره شده است و به صلح عمومی و وحدت عالم انسانی معتقد است، زیرا در دکترین کمونیسم اعتقادی به صلح با سرمایه‌داران وجود ندارد و مالکیت خصوصی که سرمایه‌داری آن را نمایندگی می‌کند باید اصولاً از صحنه گیتی محو شود. البته تاریخ نشان داد که هر دو قدرت بزرگ ناسیسم و کمونیسم با تمام عظمت و قدرت جهانی که کسب نمودند و با تمام گسترشی که در عالم یافتند خرد و نابود شدند و دیانت بهایی به گسترش خود در ممالکی که این دو قدرت در آن سلطه داشتند ادامه داده و ثابت نمود که 3 اصل جهانگرایی مبتنی بر
وحدت عالم انسانی و صلح طلبی دائمی جهانی و مالکیت کنترل شده خصوصی اصولی اساسی و واقعی و جهان شمول برای رشد و گسترش و تکامل جامعه انسانی است. بینندگان عزیز، در متن فیلمی کوتاه که دیدم و این فیلم درباره تقاضای آزادی زندانیان عضو مؤسسه آموزشی بهایی در ایران است، با شعری کوتاه و حزین برخوردم که آن را برای شما میخوانم. میدانید هنگامی که بهاییان را از همه دانشگاه‌ها بیرون کردند، چه استاد چه دانشجو، آنان به تشکیل یک دانشگاه آزاد برای بهاییان اقدام کردند، ولی آنها هم مورد حمله این رژیم قرار گرفتند. عده بسیاری از آنان به زندان افتادند و این فیلم درباره آزادی آنهاست. اگر بخواهید میتوانم آن را برای شما بفرستم. ولی شعر کوتاهی که بسیار هم حزین است در آنجا آمده که با شما در میان میگذارم. میگویند چرا زندان، چرا زنجیر، چرا تهمت، چرا تحقیر، مگر فریاد آزادی برای ملتی جرم است؟ چرا زندان، گناه هم چیست؟ آنگاه میگوید ما پاک دلانیم و با کس کینه نداریم، شهری است پر از دشمن و ما با همه یاریم، ما برگ درختیم پر از میوه طوبی، هر رهگذری سنگ زند باک نداریم. و سپس با این دعا این فیلم خاتمه می‌یابد که میگوید دعا میکنیم که بخشش الهی شامل این رژیم شود، ولی نه عدل الهی. خب به نظر می آید که عدل الهی امروزه شامل آنان شده است. بله، کاش فرمان بردان این رژیم پند مولانا را به خاطر داشتند هنگامی که این همه بیداد بر بهاییان روا می داشتند. مولانا می گوید این جهان کوه است و فعل ما ندا، باز می گردد نداها را صدا. یا اندرز صائب تبریزی که خطاب به این رهبران رژیم و شیفتگان آنان، امیدوارم بشنوند که فرمود چون هرچه میرسد به تو از کرده های توست، جرم فلک کدام و گناه ستاره چیست؟ بهاییان ایران، بهاییان از ایران البته هدفی این افراد جز بیرون راندن بهاییان از ایران ندارند تا بتوانند ادعا کنند که باورمند به آیه شریفه قرآنند که میگوید لا اکراه فی الدین و حافظ و حامی حقوق انسانی اند. اینها هنوز عبرت نگرفتند و در پی بستن و پلمب اماکن کار بهاییانند. نمیدانند که نان مردم میبرند و دعوی دین میکنند. با کدامین آیه با خلق خدا این میکنند؟ او که روزی میدهد هر کافر و دیندار را، پس چرا اینان خلاف رسم دیرین میکنند؟ گویا باور نمیدانند روز داوری که این همه بیداد با این جمع یاران میکنند. و از اونجایی که این رژیم ولایت مطلقه فقیهان شیعی که از پس جلوگیری از حمله های اسرائیل و امریکا به تأسیسات موشکی و اتمی خود بر نمی آید، حالا داستان دروغین دیگری را ساز کرده و 72 تن از بهاییان بیگناه را به اتهام جاسوسی برای اسرائیل گرفته و به زندان افکنده و ادعا می کند که اینان
عامل اجرای دستورهای اسرائیل در ایرانند. البته بر همه روشن است و همه می‌دانیم که همه جاسوسان شناخته شده تاکنون از درون خود بیت رهبری و دستگاه حکومتی و سیستم انتظامی خود رژیم بوده است. بله، من پاسخ این اتهام بی اساس را با بیانی از حضرت عبدالبها میدهم. میدانید بهائیان آیین بهایی را خود پذیرفته اند و بسیاری از آنان بهایی زاده نیستند و حتی آنان که بهایی زاده هستند خود این آیین را انتخاب کرده اند و از این رو دروغ نمیگویند، چون دروغگویی و خیانت کردن جز باور آنها نیست و علیه باور آنان است. در این باره حضرت عبدالبها می‌فرمایند هر ذلتی را تحمل توان نمود مگر خیانت به وطن و هر گناهی قابل عفو و مغفرت است مگر هتک ناموس دولت و مضرت ملت. اینها نمی‌دانند به همان دلیلی که یک بهایی دروغ نمیگوید به همان دلیل نمیتواند خیانت کند و اگر بکند بهایی دیگر نیست. کشور ایران در نظر تمام بهاییان جهان نه تنها عزیز است بلکه مقدس است و نه تنها بهاییان دنیا ایران را دوست دارند بلکه ایران را میپرستند. چه کسی دیگری میتواند چنین ادعایی کند که ایران را میپرستد؟ حضرت عبدالبها که خودشان در ایران متولد شدند اما هنگام تبعید از ایران فقط 9 سال داشتند و هرگز نتوانستند به ایران مراجعت کنند، میفرمایند حضرت بهاءالله و حضرت باب هر دو ایرانی بودند و 20,000 ایرانی در این سبیل جانفشانی نمودند و من نیز ایرانی هستم. حتی با وجود اینکه 60 سال است از ایران خارج شده‌ام هنوز راضی به آن نگشتم که عادات جزئیه ایرانی ترک شود. آنگاه میگوید این بیانی است که میخواهم همه حزب اللهی ها و رهبران این رژیم و قاضیان آن بشنوند. میگوید بهائیان ایران را میپرستند. البته اگر شما ایران را میپرستید نمیتوانید به آن خیانت کنید. و شعری است که به این اتهام هم پاسخ میگوید و من آن را از پیام بدیع برگرفتم و اگر مایل باشید از من بخواهید تا آن را با موسیقیش برای شما بفرستم، ولی مایلم این شعر را برای شما بخوانم. خطاب به همه ماست. میگوید ای هموطن، من از بیگانگان هرگز ننالم که با من هرچی کرد آن آشنا کرد. هرچی کنی هموطنی، پاره این خسته تنی. عضو همیم یک بدنیم، زخم به خود از چه زنی؟ یاور و یار تو منم، اهل دیار تو منم، خویش و تبار تو منم، از چه تو بدخواه منی؟ کشور ایران وطنم، زاده این جان و تنم، میهنم آباد کنم، از چه به زندان فکنی؟ مذهب من صلح و صفاست، مکتب من مهر و وفاست، نیست در این کار ریا، از چه تو باور نکنی؟ پیش من آیین بها، مذهبی از سوی خدا، زاده ایران شما، حرمت ایران شکنی؟ خانه اجدادی ما کهنه و فرسوده چرا؟ دور مشو پیش بیا، طرحی نوین در فکنیم. تهمت خشکاندن گلها به بهاران نسزد، تهمت جاسوسی بیگانه به یاران نسزد. قحطی مهر است و
صداقت ز سیاست. اما تهمت پژمردن گلزار به باران نسزد. آفت این باغ نه بیگانه که بیگانگی است. درد ز بیگانه مبین آفت ما خانگی است. دفتر تاریخ ز ایران چه نکو یاد کند. ملت ما شهره و آزادی و فرزانگی است. بینندگان عزیز، از کسانی که از رهبران این حزبند، یکی از آنان که مسئول امور حقوق انسانی است، ادعا کرد که بهائیان همه حقوق اساسی انسانی را در ایران ما دارند. به شعر جالبی برخورد کردم که پاسخ به ایشان است. نمیدانم ایشان اکنون در کجا قایم شده است. امیدوارم بشنود. مضمون آن شعر این از حقوق فرقه ضاله که البته ما بهائیانیم. این شعر که طنزی است میگوید فرقه ضاله از رأفت ما در این ملک از حقوق بشری حق فراوان دارند. البته حق رفتن به سر دار به یاد حلاج، حق افتادن در گوشه زندان دارند. بستگان درجه اولشان هر هفته با شعف حق ملاقات آنان در زندان دارند. بعد تعزیر شدن با ضرباتی سنگین حق گشتن ز پی دارو و درمان دارند. غالباً با گذر دوره محکومیت حق ترخیص از آن دخمه ویران دارند. کارمندان ادارات که اخراج شدند حق نان خواستن از خالق دندان دارند. نه از این رژیم، نه از این سازمان. گرچه بر کار پذیرفتنشان جایز نیست، حق پیمودن انواع خیابان دارند. در به دانشکده ها گر به جوانان بسته است، حق تبریک به توفیق رقیبان دارند. گر ز بیداد به هم تافته دیوانه شدند، حق هم صحبتی کوه و بیابان دارند. مادرانی که ز فرزند به زندان دورند، حق تسکین دل از دیده گریان دارند. حق بربستن چشمان و شدن سوی خیال تا فشارند در آغوش عزیزان دارند. پدرانی که جگر گوشهشان در بنده است، حق همسایگی ناله سوزان دارند. این همه لطف که شامل شده بر این گمراهان، ناسپاسی است اگر شکوه و افغان دارند. البته من شاعر این شعر زیبا و طنز را نمیشناسم. اگر میشناسید به من بگویید. سخنم را با بیانی از حضرت عبدالبها خطاب به بهائیان این بار به پایان میرسانم. و این صحبت از آن است که ایشان از بهائیان چه میخواهند و چه انتظاری دارند. و همین بهائیانی که با خون دل در ایران مانده تا از شرح صدمات و زحمات آنان وجدان ایرانیانی همسل من و ما بیدار شود و پس از آن که اوضاع ایران آرام یافت و این بدبختی ها پایان یافت، وجدان بیدار شده ما نظامی بهتر را به جای آن برگزیند. در این بیان حضرت عبدالبها به بهائیان میگویند مایلم که شما ممتاز باشید. فرد بهایی باید ممتاز از سایر نفوس انسانی باشد، اما این امتیاز نباید منوط به ثروت و مکنت باشد که آنان از سایرین ثروتمندتر باشند. تفوق و امتیاز مالی برای شما آرزو نمی کنم. آنچه برای شما می خواهم امتیازی عادی نیست، علمی، تجاری و صنعتی نیست. من می خواهم به لحاظ روحانی ممتاز باشید، یعنی در اخلاق حسنه برجسته و ممتاز باشید. در محبت الله سرآمت دیگران گردید. در محبت به عالم انسانی ممتاز گردید.
در اتحاد و اتفاق، در محبت و عدالت سرآمد اقران شوید. مختصران که شما باید در جمیع فضائل عالم انسانی، اعم از ایمان و استقامت، اعمال نوع انسان دوستانه و خدمت به عالم انسان، محبت به کلیه نفوس و اتحاد و اتفاق با جمیع ملل، ازاله تعصبات و ترویج صلح عمومی ممتاز و نمونه گردید. و بالاخره شما باید در نورانیت آسمانی و اکتساب فیوزات ربانی مشار بالبنان گردید. من چنین منقبتی را برای شما طالبم و این باید وجه امتیاز در میان شما و دیگران باشد. بینندگان عزیز، امیدوار هستم که بهائیان ایران در تلاش روزانه خود بتوانند به شما نشان دهند که راه راستی و درستی چیست و اگر هنوز ما آن را در نیافته ایم آن را دریابیم برای آینده ایران. من از اینجا از جناب شاهین‌پر خواهش میکنم که ایشون به سخنان خودشون از هفته‌های پیشین ادامه دهند و من هم مشتاقانه به سخنان ایشان با شما گوش خواهم داد. خواهش میکنم بفرمایید. سلام و درود فراوان دارم به هموطنان عزیزم، به کسانی که صدای منو در این بحبوحه، در این قوقای جنگ میتونن بشنوند. در 45-6 سال گذشته این حکومت نکبتبار جمهوری اسلامی به دلیل باورهای ابلهانه دینی که میخواست یک دولت و ملتی اصلا روی صفحه زمین وجود نداشته باشند، که این یک واقعیتی است، من در ادامه سخنان اصلیم این رو به شما ثابت میکنم. به این ترتیب بادی کاشتند که حالا ملت ایران باید طوفان درو کنه. نفرت از این بساط نکبتبار جمهوری اسلامی بدبختانه به جایی رسیده که بخشی از ملت ایران برای رهایی از چنگال این حکومت انسان کشت از مرگ خود و مرگ وطن و آب و خاک استقبال میکنند. دیدم ایرانیانی رو که چنگ و چغانه میزدند و مشغول عیش و نشاط بودند و از حمله کننده تشکر میکردند. اما من چیز دیگری میبینم. در این جنگ هموطن غیر نظامی من داره جان میده و داره خانمانشو از دست میده. من و شما به هیچ یک از اعداد و ارقام اخبار مربوط به جنگ اعتقاد نداریم، نمیتونیم باور کنیم، ولی اون چرا که در ایران اعلام کردند که تا به حال 700 و اندی تلفات انسانی داشتیم که 260 نفر اینها غیر نظامی بودن و 280 نفر هم نامعلوم. اون نامعلوم ها این نامعلوم یه پوششیه. چرا؟ برای اینکه اگر این کشته شدگان افراد نظامی بودن مشخص بود لباسشون، درجهشون. اینا نامعلوم نیستن، اینا مردم ایرانن که دارن کشته میشن. حالا در 9 روز اول جنگ یک عدد رقم به شما بگم، بیشتر از 8 سال جنگ ایران و عراق بمب بر سر ایران فرو ریخته. اگر این بخواد ادامه داشته باشه تا 2 ماه 3 ماه، معلوم نیست از این وطن در حقیقت بی صاحب میخواد چی باقی بمونه. بله، من نمیدونم اسرائیل با ایران داره میجنگه یا با آخوند. اگر با آخوند داره میجنگه، زیرساختهای اقتصادی من، پالایشگاه من، بیمارستان من، اینا چرا داره بمباران میشه؟ نه، این رژیم یه بساطی بود که میبایست
با اتحاد و یگانگی ما مردم ساقط میشد. سقوط این رژیم توسط نیروهای خارجی هیچ تحفه تازه‌ای برای ما به بار نخواهد آورد جز یک حکومت دست نشانده دیگه. اگر تو هموطن عزیز از تماشای ستونهای دود و آتش در هر گوشه و کنار ایران به توهم پیروزی میرسی، این رو بدون که تو هم از یک تفکر دینی برخورداری که ازش خبر نداری. تفکر دینی به این معنی که اگر با منی خوبی، اگر با من نیستی اصلا نباید باشی. این حرفایی که این آقای دکتر میزنه که ما رو زدن، کشتن، فلان کردن، این به دلیل این است که میگه اگر تو شیعه اثناعشری نیستی اصلا نباید وجود داشته باشی. مسئلهش اینه، میخواد که قوم یهود وجود نداشته باشند که امام زمانش ظهور کنه. این بدبخت در یک توهم دیگریه که من تو ازش نمیتونیم هیچ وقت با خبر بشیم. اگر حکومتگران دیکتاتور کنونی باید نیست شوند، زمین ایران، منابع ایران، زیرساخت‌های اقتصادی و صنعتی ایران و جان عزیز ایرانیان باید محفوظ بمونه. من از این جنگ استقبال نمی کنم. من از این جنگ خوشحال نیستم و غرق در اندوهم. بزرگترین اندوه همین که من و ماها توان اون رو نداشتیم که این بساط نکبت رو خودمون از بیان برداریم. متفرق بودیم، متحد نبودیم و هر کدام اسیر دگم خودمون بودیم. سخنان امروز من به همین دلیل نمایشی از DNA تفکر دینی ایرانیان که ببینید چگونه این تفکر سرنوشت ساز بوده، چه انسانهایی ساخته، با چه نوع کارکرد مغزی و چه جمعیتی رو، چه جامعه‌ای رو به وجود آورده و این جامعه خودش برای خودش چه تاریخی ساخته و جلو آمده. چرا عرض میکنم؟ برای اینکه در قرن پنجم، چهارم، ششم که دیگه انگلستان نبوده که بخواید بندازید گردن انگلیس. این ما بودیم که خودمون چنین کردیم. من در هفته قبلی، در جلسه قبلی که صحبت میکردم، میخواستم آخرین مطلبم رو با این مطلب تمام کنم که وقتم تمام شد و اون این بود که همین اقوام سلجوق، همین اطرافیان شاه، بنا به اشاره شاه به خانواده یک فامیل بزرگی در اصفهان حمله میکنن، غارت میکنن، اموالشون رو برمیدارن، میان به ری از اصفهان. در ری وقتی اموال غارتی رو بررسی میکردن و نگاه میکردن، یک زیر جامعه زنانه رو که باز کردن، از میان این جامعه یک نوزاد 2 ماهه مرده افتاد به زمین. این صحنه ای از تاریخ، یک گوشه از تاریخ ما ملت. من امروز قصد ندارم کلیات بگم، من قصد دارم با استفاده از مدارکی که داریم و برامون مونده و حتی از روخونی اونها یک حقایقی رو برای شما باز کنم که ببینید ما واقعا چگونه فکر میکردیم. بالاخره این مردم اجداد ما بودن دیگه. ما چجوری زندگی کردیم و این نحوه زندگی، این نحوه فکر کردن و تفکر چجوری به سالها و قرنهای بعدی سرایت کرده، ادامه بده کرده. البته لباس عوض کرده، شکل عوض کرده، متحول شده، ولی اون چی که ازش مونده هنوز چه جهنمیه. ما مختصر در صحبت گذشته تا اینجا خیلی سریع و پشت سر هم گفتیم که از سال 420 هجری این اقوام سلجوق آمدن به ایران
و رفته رفته سر تا سر این مملکت رو گرفتند و حکومت‌های ملی رو انداختند. میدونیم پادشاهان سلجوقی نسبت به مذهب تسنن به اصطلاح و در عالم تسنن هم به شافعی بودن اعتقاد بسیار زیادی داشتن. با شیعه به خصوص با باطنیه یعنی با اسماعیلیه و سایر مذاهب دشمنی فوق‌العاده زیاد داشتند. تمام ارکان مملکت، تمام کارگزاران مملکت، تمام کسانی که به نحوی در حکومت ارتباط داشتند، حتی پادو، نمیدونم میراب، هر کسی یا حنفی باید باشه یا شافعی و تمام امور مملکت دست همین شافعی ها و حنفی ها بود. سایرین هیچ سهمی از هیچ چیزی در مملکت در این کشور نداشتند. اینها بودند که مصدر کارهای مهم و بزرگ و کوچیک بودند. ما در قرن پنجم کتابی داریم به نام تبصره العلوم فی معرفت المقالات العام. این کتاب وضع مذاهب رو در ایران شرح داده که این مردم چه تقسیم بندی هایی شده توشون، چه اعتقادات مذهبی داشتند. حالا قرن پنجم اسلام ها توجه داشته باشید. میگوید 7 فرقه دینی بین اهل سنت و جماعت وجود دارد. فقط بین اهل سنت و جماعت 7 فرقه دینی وجود دارد. اول داوودیان که از بین رفتند، یعنی هر کس داوودی بوده زدنش، کشتنش، یه کاریش کردن که دیگه داوودی نباشه، دیگه حالا داوودی ما نداریم. 2 اصحاب ابو حنیفه که اینها به 5 گروه باز تقسیم شدند: معتزله، نجاری، کرامی، مرجعی و جبری. و حالا شرح داده که پیروان این مذاهب در کجاهای ایران اکثریت دارند و زندگی میکنند. اما اصحاب مالک خود 5 فرقه هستند، یعنی مالکی ها هم باز به 5 فرقه تبدیل شدند. خوارج که معمولا اینا در جنوب و غرب ایران بودند و در سرزمین های آفریقایی. معتزله، مشبهه، مالکی ها. و 5 اشعری که هر یک از این گروه ها افراد گروه دیگر رو مطلقاً کافر میدونستند. دقت بفرمایید. یک چیز کلی وجود داره که ما مالکی هستیم، یعنی پیرو مالکی. ما مالکی ها به 5 فرقه مختلف تقسیم شدیم که هر کدوم افراد فرقه دیگر رو کافر میدونیم و کشتنش واجبه. اصحاب شافعی هم باز 6 فرقه. مشبهه که اینها کسانی هستند که در تشبیه خداوند خیلی غلو میکنند. حالا این در کتابش همه اینا رو هم نوشته که اینها در کجاهای ایران سکونت دارند. من این رو به این دلیل نوشتم که بدونیم که این شافعی ها در کجاها بودند و چیزی. میگه این اهل این مشبهه ها در همدان، کره، بروجرد، اصفهان، یزد، هرات، سلماس و شیراز پراکنده بودن. این کره فارسی سره کرجه، یه معربش بدل شده کرج به معنی زمین بلند. بگذاریم. فرقه دوم سلفی، اینها به تشبیه نزدیک هستند اما غلو نمی کنند. حالا من برای اینکه بگم راجع به چه مزخرفاتی ما الان داریم حرف میزنیم، یعنی چقدر بیخوبون این ماجرا، ضعیف و ذلیل و بیمایه و بدبخت و نالازمه،
که اون مشبهه که شکل برای خداوند تشبیه کردن، تصوری رو تصویری رو ایجاد کردن شبیه یک قالب یخ، یک قالب یخ مصنوعی که نور سفید چارگوشه و بلنده و اون بالاش یک کاکل داره سیاه که اونم موهاشه. این خداونده، این شکل خداونده. و برای این حرف حاضران آدم بکشن یا خودشون کشته شن. خب بعد دیگه حالا میگه که اینا تشبیه کردن که در قلوب نمی‌کردن در تشبیه. و گروه سوم اینا باز خوارجن که در عمان و بصره و اصفراین هستن. شافعی معتزلی که رهبر اینا ماوردی اصفهانی بوده و شافعی اشعری. چه تفاوتایی بین اینا هست من که بدم میاد از مطرح کردن مسائل دینی یک نکته رو به شما بگم که اون شافعی معتزلی یک جایی به این نکته رسیده که خداوند عالم انسان رو آفریده و در بدن انسان یه مرکز فرماندهی و یه مرکز فهم و شعور گذاشته. چرا اینو گذاشته؟ برای اینکه خداوند عالم پیوسته که رسول نمیفرسته. این انسان وقتی به مشکلاتی برمیخوره بتونه با مغز خودش مشکل حل کنه. ریختن که تو داری کفر میگی، انسان حق نداری در امور دخالت کنه، همه چیز رو خداوند تعیین کرده. اون اشاعره این گروه جماعت رو زدند و کشتند و غارت کردند و سوزوندند و نابود کردند. از معتزله چیزی در ایران باقی نموند که اگر این معتزله موفق می شدن بزنن بکشن اونا رو از بین ببرن، محل فکر کردن، محل اندیشیدن در ایران جاش باز می شد. چیزیست که در دین اسلام پیوسته ممنوع موند. در صحبت‌های آینده این ممنوعیت تفکر رو در اسلام براتون شرح مفصل خواهم داد. گروه ششم این شافعی ها شافعی یزیدی هستند که معتقدند یزید خلیفه پنجمه. این هم شد دین. حالا فکرش بکنید. بعد اصحاب حنبل هستن، اون گروهی که بهشون میگن حنبلی. شما میدونید که الان همین مکه 4 ستون داره: ستون حنبلی، شافعی، مالکی و شافعی. یعنی اینها مسلمان هایی هستن که این دین رو پیرو دین اسلام هستن. مثلا حنبل هم یکی از ایناست. اصحاب حنبل باز به گروه های متعددی تشبیه میشن. مشبهه، شما این مشبهه در تقسیم بندی های بعدی هم هست، ولی این مشبهه با مشبههی که در تقسیم بندی های دیگر وجود داره فرق داره. اون میگه خدا این شکلیه، شبیه قالب یخه، این یکی یه شکل دیگه ای تعیین کرده. مجسمه، یزیدی، خارجی که اسحاق راهویه مثلا رهبر این مشبهه بوده که یادمی از اصفهان ظاهرا. تمام فضای فرهنگی ایران بحث و جدل بین پیروان این عقاید بوده. اختلاف و مشاجره بین اینا که اغلب به حمله و جنگ و سوزاندن اماکن یکدیگر رو قتل و قتال می انجامیده. تاریخ به ما میگه که بین سالهای 530 تا 560 در این یه پریود 30 ساله خونریزی، قتل و قتال فقط در زمینه اختلافات دینی به چه حد و حدودی بوده. میگه در این تاریخ
بسیاری از افراد ناپدید می شدن و پس از چندی سر اون فرد ناپدید بر نیزه در درگاه یک امیری مشاهده می شد و بقیه اعضای بدنش در شهر دیگری در خانه یک امیر دیگر. یک بار ملک مازندران به دست رستم ابن علی ابن شهریار افتاد. میبینی که این اسم فارسی ها، رستم ابن علی ابن شهریار غلبه کرده و مازندران رو گرفته. 27,000 نفر به عنوان ملحد کشته میشه در آغاز کار این فرد. البته همین اسماعیلیه که بهشون ملحد یا گفته میشه کوتاه نمی آمدند. اونها شروع میکردن به ترور افراد. اینی که ما میدونیم که اسماعیلیه میرفتن افراد رو ترور میکردن به این دلیل بوده که 27,000 تا 27,000 تاشون رو میکشتند. حواستون باشه. بسیاری از وزرا رو مثل همین خواجه نظام‌الملک و اینا به این دلیل کشتند، به دلیل انتقام. غلام ملکشاه قتل رو کشتند که به ملکشاه بگن آقا میتونیم خودت هم بکشی. مفتی جرجان، سید ابوطالب کیایزدی، حسن کیاجرجانی و ملک گردبازو پسر رستم که 27,000 نفر کشته بود زدن، پسرش هم کشتند. معین الدین کاشی، اینا که میگم از مفتیان بزرگ، از چی میگن حجت الاسلام های گنده زمان خودشون بودن که اسمشون تو تاریخ مونده، ناصر شاهی پر نبودن اینا. معین الدین کاشانی، مجد الملک و سعد الملک که من فکر میکنم اون مجد الملک یکی از فرزندان خواجه بزرگی هستن. همه از بزرگان درگاه به دیار نیستی فرستاده می شدند توسط اسماعیلیه. این اسماعیلیه را من به شما یک شرح مختصر بدم که فکر نکنید که فقط اینها در قلعه علموت بودن. اینها مجموعاً در سرتاسر ایران و به طور کلی ایران 15-16 تا قلعه بزرگ داشتند که 2 تا از این قلعه ها امروزه در خاک سوریه قرار داره. بقیه این قلعه ها در نقاط مختلف ایرانه که هر کدوم از این قلعه ها توش 5-6 هزار نفر آدم رو جا میداده که در داخل این قلعه هم امور نظامی رو اداره میکردن، هم امور علمی و دانش و کتاب و کتابخانه و البته وقتی میگم علم همین حرفا کاری نداره. زمین های بیرون قلعه را که زمین های کشاورزی بودن، اینا به اون مردم به روستاهای اطراف تسلط داشت، از اینها مالیات میگرفتن، محصولشون رو میخریدن و خودشون سکه میزدند. دولت بودن در مقابل دولت. به این دلیله که اینا متجاوز از 100 سال در مقابل اینها دوام آوردند و تا مغول ها آمدن اینا رو از بین بردن. یعنی اینا بودن. حالا این تعصبات مذهبی فقط بین اسماعیلیه و سایرین نبود. بحث مشاجرات فقها با خونریزی و جنگ این تابعین همراه بود. یعنی 2 تا آخوند، 2 تا فتوا دهنده بزرگ میشستن با هم دیگه بحث میکردن، بگو مگو میکردن، مشاجره میکردن. تابعین این 2 نفر به تبع اون 2 بزرگوار میافتادن به جان همدیگه رو میکشتند، میسوزوندند. بین سنی ها بر سر ترجیح، خوب این دقت کنید، مذهب حنفی و شافعی، این 2 تا خیلی به هم نزدیکن، همیشه هم در حال آشتی بودن، در حکومت هم با هم دیگه مشارکت داشتن. یا بر سر بحث جبر و اختیار، همین
آیا انسان همه کاراش بر اساس اختیار خودشه یا همه این کارا که میکنه جبریه؟ یعنی سرنوشتش رو از پیش نوشتند، خداوند از پیش اراده کرده که من الان در این تلویزیون بشینم با شما حرف بزنم. اگه خداوند این تصمیم نگرفته بود در ازل، من الان این کارو نمیتونستم بکنم. خب این دو تا فکر، مقابله این دو تا فکر با هم دیگه، خون و خونریزی، رویت و نفی رویت. میشه خدا رو دید یا نمیشه دید؟ پیوسته بین اشعری و معتزلی و کرامی و غیره و غیره درباره مسائلی در این حد اختلاف بود و جنگ و جدال و کشت و کشتار بود. یکی از کارهای مهم بحث بر سر رد و قبول یک مذهب با حضور فقهای مذاهب در کاخهای امیران و شاهان بود. اصلا این امیران و شاهان تو گویی کار دیگری ندارن، اینی که دو تا فقیه نماینده دو طرز فکر بیان در کاخ امیر، تابعین این دوتا از بزرگان و نامدارها بنشینن، بقیه هم در بیرون کاخ باشن و اینها با هم دیگه بحث بکنن و ببینیم این بحثا به کجا میکشه. معمولا اون امیر، اون شاه یا هر کس که بودی در خانهش این بساط برپا میشد، طرفدار یکی از دو طرف. اون طرف دیگه طرف مغلوب بود، به این معنی که در آخر کار فشار می آوردن، که کاغذ می آوردن میگفتن بنویس که افکار من غلط بوده، من از این به بعد این افکار غلط رو دنبال نمی کنم، من توبه می کنم. و یارو از ترس شمشیر ترکان که میکشنش می نوشته، می اومده بیرون. من برای اینکه این داستان رو چگونگیشو، نحوه اجراشو به شما منتقل کنم، متن تاریخ رو براتون میخونم که این یه نوشته 1000 سال پیشه، کتاب النقص، هم خواندنش سخته هم شنیدنش سخته، یه کمی بیشتر دقت بفرمایید. میگه و در آن عهد که رعایت سلطان سعید مسعود ابن محمد انارالله برهانه به ری آمد، در عهد امیر قاضی عباس رحمت الله علیه، رئیس اصحاب سنت و امام آن طایفه که مفتی و مقتدای اهل سنت است، و آن رئیس الائمه ابو سعید وزان بود و ابوالفضل مشات و شرف الائمه ابو نصر حیجانی اسرار مذهب خواجه بر سلطان و امرا و وزرا و خواجگان ظاهر گردانید و در سرای امیر عباس رحمت الله آن دو معروف را محبوس کردند. سنیان و اشاعره قوقا کردند و در آن حادثه 2-3 تن مفتن قوقایی را برآویختند و بعد از 3 ماه حبس و رنج و خرج رئیس سادات شیعه سید فخرالدین رحمت الله علیه به همکاری ایشان سعی ها کرد و شفقت ها نمود و قضات کبیر حسن استرابادی رضی الله عنه منزوی بود تا به آخر کار. خواجه ابو نصر حیجانی و ابوالفضل مشات به حضور سادات و علما و قضات و رؤسا و معتبران طوایف در حضرت سلطان و امرا حاضر شدند و مسائلی که بر مذهب عدل است و ایشان بدان منفرد بودند، یعنی جدا بودند، قبول نداشتند. منفرد بودند چون وجوب معرفت به نظر و عصمت انبیا و قبح تکلیف ما لا یطلاق و جزای بر عمل و مانند آن بنوشتند و بر ایشان عرض کردند
و رجوع کردند و به خط خود بطلان مذهب خیش بنوشتند، بر وجهی که شرم می‌دارم شرح دادند و نسخه اصلی اهل ری بگرفتند و سواد آن به دارالخرافه و شهرهای بزرگ فرستادند و این حادثه معروف است. مگر نه اینکه امروز در قرن 21 دولت جمهوری اسلامی ایران یا آدمی رو میگیره میبره زندان در اوین یا هر جای دیگری، شکنجه میکنه، تهدید به مرگ میکنه و وادارش میکنه که تو توبه کن، اعتراف کن که این کارا که کردی غلط بوده و بیارنش رو تلویزیون و این توبه نامش رو بخونه و اعتراف کنی که من اشتباه کردم. اینی که در 1000 سال پیش داشته رخ میداده و امروز در کشور من و تو داره رخ میده چه معنی داره؟ معنیش صراحتاً به شما عرض کنم، تفکر در اجتماع اسلامی ایرانی متحول نشده. این که امروز دولت، مقامات دولتی که مسئول همه ملت باید باشد، میگن بهایی باید نباشه، حکم می‌نویسه میگه آنقدر به اینها فشار بیارید که برن از مملکت، برن بیرون. و در اثر این نوع حکم اون جماعتی که بهشون میگن کلاه بیار میرن سر میارن، میرن یه پیرمرد پیرزنی بدبختی رو دستشون رو پشت با طناب میبندن میندازن تو آتیش و بساط گلابگیریشون هم میشکنن و میرن. این فجایعی که در قرن 21 رخ میده چه فرقی داره با اون چیزی که در قرن 5 داشته رخ میداده؟ این اسلام نگذاشته، جلوش گرفته، نذاشته که فکر انسانی متحول بشه. اینی که امروز یک کاری رو یا آدمی با یه بهایی در یک گوشه، با یه یهودی در گوشه دیگری، با یک زرتشتی در گوشه دیگری میکنند و اتفاقاتی که میشه، انواع مختلف عدم تساوی هایی که مشاهده میشه و من و تو مینشینیم و نگاه میکنیم و این رو به صورت یک امر جاری و طبیعی میبینیم. وقتی این رو به صورت یک امر طبیعی میبینیم یعنی چی؟ یعنی اینکه این اعمال، این گونه رفتار با مخالف فکری ملکه ذهنمون شده. یک روایتی دیگه میگه در عهد سلطان سعید مسعود ابن محمد ابن ملک شاه رحمت الله علیه به شهر ری با حضور رایت سلطان در این مسئله، تو پرانتز یعنی نفی عقل و نظر به وسیله اشاعره و فرق مشابه آنها و در مسائل دیگر که مجبره بدان منفرد است، ماجراهای بسیار رفت در پیش تخت سلطان و به حضور ارکان دولت و به حضور ائمه عراق و خراسان و از مذهب خواجه این معنی درست شد و علما و رؤسای آن طایفه به خط خویش بنوشتند و تبرا کردند و از مذهب به تقیه و خوف سلطان رجوع کردند و گواه گرفتند و نسخهای آن در عالم منتشر شد و مفتی روزگار قاضی ابو محمد حسن استرابادی رحمت الله علیه به صحت تأثیر عقل و رد تعلیم و تقلید فصول قراء مشبع نوشت، فصول قراء مشبع نوشت و مفتیان و اوباش سرای خواجه بونصر هنجانی به غارت برفتند و اوباش سرای خواجه بونصر هنجانی به غارت برفتند، در حال خواص سلطان
و غلامان امیر عباس قاضی برفتند و بسیاری را بگرفتند و سیق اوغایی قزوینی را برآویختند و در آن سالها خلق شد و نسختی از آن رجوع به مدینه الاسلام به دارالخلافه فرستادند و بوالفتوح اسفراینی را از حضرت خلافت محجور کردند و به پیرانسر به اسفراین فرستادند. خواجه عزالملک که وزیر سلطان بود به سبب مذهب اشاعره را مدد میکرد. البته هیچ میسر نشد و بعد از مصادره و حبس رئیس الائمه بوالفضائل امام سنیان و رجوع از مذهب به 150 ساله و خیلد 50 ساله و خطا به لعنت واضع مذهب که باز دادند و نسخها به اطراف فرستادند و ائمه خراسان و ماوراءالنهر از حنفیان و غیرهم همه بخواندند و این خبر فاش و منتشر شد. آنگه چون 2 سال برآمد بر این حادثه، دگرباره در گوشه ها گفتگویی فرا گرفتند که آن رجوع و کتابت از خوف سلطان و از بیم تیغ ترکان بود و چنانکه حرکت و جلدی کردند البته آب ریخته به کوزه نرفت. باز میبینیم که دعوا بر سر چیه؟ دعوا بر سر این است که یه آدمی میگه که باید به عقل مراجعه کرد و یا طرف مقابل میگه نباید به عقل مراجعه کرد. در اصفهان در عهد مسعود و محمود سلجوقی مشبهه را بسیار بسیار کشتند. اصحاب ابو حنیفه را به محضر پادشاه بردند که اینها در محضر شاه بنویسند که قرآن قدیم است. شاه، سپاه، لشکر، شمشیر، همه اینا برای این است که این فکرها رو این در اون قرآن قدیم است. یعنی چه قرآن قدیم است؟ یعنی حضرت محمد هم اگر نیامده بود قرآن بود. قرآن در ازل به حکم خداوندی نوشته شده بود، فقط رسول خدا این رو منتقل کرده. قرآن سر تا پاش اصلا حرف خداست، در حالی که اگر تو قرآن رو درست بخونی آیاتی در این قرآن هست که نشون میده که اختلافاتی بین زنان محمد هست و برای رفع و رجوع این اختلافات بین زن و کنیز و سیغه و این حرفا حضرت رسول آیه هایی میفرمایند و پس میگیرند و آیه جدید میاد. همه اینا مربوط است به دوران زندگی حضرت. اما این نمیخواد اینا رو بریزید، میگن نه دو قرآن قدیم است. قبل از که انسان خلق بشه، جهانی درست بشه، قرآن وجود داشته و برای این کار آدم میکشه. خانمان مردم رو زیر رو میکنه. میگه که در اینجا شیخ ابوالفتح نصرآبادی و خواجه محمد حداد صنفی زیر بار نرفتند، اما آنها را الزام کردند که نوشته بدهند که قدیم است. اونا هم دیدن جونشون در خطر، این شمشیر ترکان آخته آماده است، اونا هم نوشته دادن که قرآن قدیم است. خب من نمیدونم که یک کشور در قرن 5 هجری دیگه چه کارهایی داشته و این امیران و شاه. اولا میدونیم که ما
وقتی که میگیم امیر و شاه یک دست و یک پارچه برای سر تا سر نمیگیم ها، حواستون باشه ها. هر منطقه امیر خودش رو داشته، شاه خودش رو داشته، تقسیم شده این سرزمین، ملک و توایف در حقیقت. اما این ملک و توایف به دست یک خانواده است، یعنی پسر عموها، پسر خاله ها، افراد قبیله هر کدوم منطقه‌ای رو گرفتند و دارن امارت میکنند. این خلاصه بود از وضع عمومی کشور که اساره این اعمال، یعنی منع تفکر، اتکاء به خداوند و ضایع شمردن مغز و عقل آدمی، یعنی اون گروهی که میگفتن که اجماع میتونه حلال مشکلات بشه، یعنی اگر زمانی رسید، حوادثی پیش آمد که قرآن پاسخگو نبود، سنت پیغمبر پاسخگو نبود، نه سنت پیغمبر و قرآن مجتمعاً نتونستن در این زمانه مشکل رو حل کنن. چرا؟ برای اینکه زمانه تغییر میکنه، متحول میشه، حوادث دگرگونه میشن. اگر چنین اتفاقی افتاد چه باید بکنیم؟ گفتن اجماع میکنیم، یعنی دوره هم میشینیم، فکر میکنیم و مسئله رو حل میکنیم. و در اجماع به چی مراجعه میکنیم؟ مغزمون، به عقلمون. اینها کافر شمرده شدن، اینها گناهکار شمرده شدن، اینها رو کشتن، خانه هاشون رو سوزوندن، فراریشون دادن. شما نگاه نکنید به حضور و وجود آدم‌های نامداری مثل ابن سینا، رازی، هجویری، نمیدونم امثال اینها در کل مملکت، ابو ریحان، نمچوچه. اگر برگردیم به زمان اینها متوجه میشیم که تمامی این ساختار جامعه دشمن خونی این آدم‌ها بودند. شما نمیدونید که این ابو علی سینا چه مرارت ها کشید، چه بدبختی ها کشید که بتونه جان سالم به در ببره. البته ایشون چون پناه برد به دربار اون بویه ها مدتی در امان بود، ولی زمانی که غزنوی ها رشد کردند و قدرت گرفتند و متصرفاتشون رو زیاد کردند، این دید که دیگه سپر امنیتش رفته بین. این حتی از بخارا که میخواست برگرده به اصفهان، قصدش این بود که در گرگان پیش این خانواده آل زیار که اونها هم شیعه هستند و چه و چه بمونه، یه مقدار مهمان اونا باشه، استراحت کنه، بعد از بره به اصفهان. اما تو راه فهمید که اینها با سلطان محمود غزنوی متحد شدند، دیگه ترسید بره به اونجا و از راه بیابان به 100 بار به مرگ نزدیک شد. و بعد چه شد؟ تا 200 سال بیشتر از 250 کتاب بر رد ابو علی سینا نوشته شد در ایران. یعنی ایرانی ها، همین فقها، همین دیندارها، اولا میدونید که قلم و کاغذ دست کی بوده؟ فقط و فقط دست این فقها بوده. کسی دیگری غیر از اونها قلم دست، استثناهایی وجود داشته، میدونم آدمایی بودن که قلم به دست نوشتن، ولی عموما دست اینها بوده. اینها به دلیل اینی که ابو علی سینا به علم اعتقاد داشته، فقط به دلیل اینکه به علم اعتقاد داشته، ردش کردند. به فلسفه اعتقاد داشته، مطرود شمردنش. 250 کتاب در رد ابو علی سینا نوشته شده. رازی اصلا ممنوع اللام بوده،
رازی رو ما ایرانی ها از قرن 19 به بعد دوباره بازسازیش کردیم و بازشناسی کردیم ازش. در جامعه ایران رازی به دلیل اینکه گفته بوده بعضی مطالب رو بر علیه این حکایت این آقایون که این کار عموما شیادی است. جناب شاهینفر، واقعا دلم نمیخواد صحبت شما اینجا قطع بشه، ولی خواهش میکنم یادداشت بفرمایین از اینجا هفته آینده خودتون رو ادامه بدین. چقدر تاریخ تلخی داریم، چه سرنوشت تلخی این ملت ما داشته واقعا. بله، باید این اسم سرزمین گل و بلبل رو عوض کنیم. سرزمین بوده که همش راجع به آدم کشی بوده. واقعا خیلی متشکر هستم. بینندگان عزیز، من همه شما رو به ایزد مهربان می سپارم تا هفته آینده که مجدداً در خدمت شما باشم. بدرود از من. من هم با شما خداحافظی میکنم تا هفته آینده. امیدوارم که در این هفته آتش جنگ به شکلی خاموش بشه و مردم ایران راحت بشن. امیدوارم.